دوستان میپرسید چرا شما گل رزای شادابی ندارید، مریض میشن، خوش میشن، گلدهی خوبی ندارن. همه اینها رو و حتی قلمه زدن و تکثیر کردن گل رزم توی این ویدیو من میخوام به شما آموزش بدم. با من باشید در ادامه این ویدیو در مورد همه چی در مورد گل رز. مجددا خدمت دوستان عزیز درود و عرض ادب. همونجوری که گفتم در ادامه این ویدیو من میخوام به شما طریقه تکثیر کردن گل رز، قلمه کردن گل رز و چجوری هرس تابستونی بکنیم، چجوری هرس زمستونی بکنیم، اینا رو در ادامه این ویدیو من میخوام به شما نشون بدم و به چه علت گل رز شما مریض میشه، قارچ میگیره و خوش میشه، گل نمیده و از بین میره. در ادامه ویدیو با من باشید. خب دوستان، برای اینکه میخواین گل رزاتون رو هرس کنید حتما قیچیتون تیز باشه، یا الکل یا وایتکس با آب مخلوط شده همراهتون داشته باشید که قیچیاتون رو ضد عفونی کنید و دستکش دستتون کنید یادتون نره. خب حالا اینجا من شروع میکنم برای هرس کردن و علت مریضیش هم به شما نشون میدم. ببینید اینجا این قسمت شاخه از گل رز رو ببینید کاملا رنگش قهوه‌ای تیره شده. این در اثر مریضیه. زمستون برگایی که میریزه از خود همین باعث میشه که این مریضی به وجود بیاد و من هیچ موقع نمیذارم که گل رزام این شکلی بشه. فقط صرفا به خاطر اینکه بتونم فیلم بگیرم و به شما نشون بدم مجبور شدم اینا رو اذیت کردم و به این روز انداختمشون. خب حالا ببینید این بیماری قارچه که اینجوری، و وقتی گل شما بیماری قارچ میگیره حدالامکان از اون پایین باید قطع بکنید، از هر کجا که میتونید پایین تر قطع بکنید و اون شاخه رو حذفش کنید. این مثل این، نگران نباشید، هیچ اتفاقی نمیفته. الان اینجا باز این شاخه رو داریم که اینم همون بلا سرش اومده، قارچ گرفته، مریض شده. و من مجبورم که از ته اینو قطعش کنم. اشکالم نداره، نگران نباشید. شما قطع بکنید دوباره اینا رشد میکنن، میان بالا. این شاخه ببینید کلا مریضه، ببینید که باید از بین بره. سعی کنید روزاتون رو به صورت گلدونی هرس بکنید، عین گلدون باشه، وسطش خالی باشه. این نوع هرس و این هرس زمستونیه. الان اینجا این جوانه رو به بیرونه، اینو بالاتر از اون 45 درجه کات میکنیم. این هرس زمستونی یکی از روزان به این شکل. حالا روز بعدی اینجا مجددا یکی دیگه دارم. ببینید این شاخه کاملا مریضه. از پایین من اینو قیچی میکنم، ورش میدارم. دوباره این یکی شاخه
مریضه. باید بره. اینجا 2-3 تا شاخه جوون و خوب داریم. اینم باز دوباره همون جوری 45 درجه. اینا رو کوتاه میکنیم. روز و تو زمستون هرچی از پایینتر کوتاه کنی عین اینجوری قشنگتر توی بهار شاخ و برگ بهتری میده و حتما باید به این شکل توی زمستون روزاتون رو هرس بکنید. خب میریم برای نشون دادن هرس تابستونی. خب دوستان ببینید این گل رز رو من هرس نکردم، صرفا به خاطر فیلم نگرش داشتم که روی این گل رز من به شما هم هرس زمستونی رو نشون بدم هم هرس تابستونی رو. من الان شروع میکنم هرس کردن تابستونی رو. ببینید چه شکلی میشه. بهار تابستون میخواید گل رزاتون رو هرس بکنید. ببینید الان اینجا این شاخه گل روشه. اینو میایید بعد از اولین 5 برگی چیکار میکنید؟ به صورت 45 درجه اینو کات میکنید. دوباره اینجا هم باز هستش، میارم پایین که دوربین بتونه بگیره. باز دوباره بعد از اولین 5 برگی 45 درجه قطعش میکنید. این هم همینطور. این مال زمانیه که توی بهار و توی تابستون گلای رزاتون گل دارن که حتما باید به این شکل اینا رو هرس بکنید. یه شاخه دیگه هم اینجا هسته. ببینید به این شکل. این شد هرس تابستونی زمانی که گل رز شما روش گل داره. و حالا اگر میخواید از گل رزتون قلمه بگیرید، همین شاخه‌های جوونی که این بالا هستش شما اینا رو میتونید قیچی کنید. یه سطل آبم باید حتما همراه پلوتون باشه که بذارید توی سطل آب. من یه لحظه سطل آب رو بیارم جلوتر. خب ببینید سطل آب همراهتون باشه. این شاخه‌های جوون رو بندازید توی سطل آب. اینا شاخه‌هایی هستن که شما میتونید ازشون تکثیر کنید. خب تا اینجا همین تعداد شاخه بسته. حالا من این گلم رو دوباره باید هرس زمستونی انجام بدم. من گلامو اذیت میکنم فقط صرفا به خاطر فیلم برداری که بتونم به شما عزیزان آموزش بدم. من نباید اینو تا این زمان نگه می داشتم ولی دیگه مجبور بودم.
دوباره اینجا شاخه‌ای داریم که مریض شده، قارچ گرفته، که از ته میچینیمش. این شاخمونم چون اینجا 2 تا پلو همه، یک شو یه مقدار از پایین تر میچینیم. این یکی ها رو میتونیم یه مقدار از بالاتر بچینیمشون. خب دیدید که این گل رز به این بلندی که حدوداً فکر میکنم بیش از 2.5 متر قدش بود، ببینید ازش چیزی به اون صورت باقی نموندش. همه شاخه هاشو من بریدم که برای بهار این گل رزمون بتونه گل رزای بهتر و درشتر و خوبتری بده. گل رز رو باید زمستون از پایین کوتاه بکنید. خب دوستان ببینید، من دوباره قیچیمو ضد عفونی میکنم، چون از یه رز دیگه اومدم برای رز دیگه. حتما قیچیتون رو شما باید همینجوری ضد عفونی کنید از یه گل به گل دیگه. این گل من مجددا ببینید باید این کلا حالا یه شاخه داره که به این شکل، ببینید این شاخه رو ور میداریم، اینم از اینجا که اینوری داره جوونه میزنه میاد بیرون، اون طرف به سمت بیرونه نمیشه. اینجا رو اینم به این شکل، میبینید تقریبا 1 متر خورده قدش بود دیگه، هیچی ازش نموندش. یکی هم اینجا داریم که اینم ببینید به این شکل، این شاخه به سمت داخل داره میاد، باید حذفش کنیم. این شاخه مریض شده، اینم باید کلا از ته بچینیم. اینم از همینجا که الان داره ببینید به بیرون داره رشد میکنه، جوانه زده، بالای اون رو 45 درجه قطع میکنیم. اینجا هم مجددا داریم، اینجا به بیرون داره، ببینید داره این جوانه رو به بیرونه، یه سانت و نیم بالاترش رو 45 درجه قطع میکنیم. اینم از این روزمون. حالا بریم اون طرف برای آموزش قلمه زدن گل رز به صورت حرفه‌ای. خب دوستان، حالا اینجا من طریقه قلمه زدن گل رز رو توی زمستون به شما آموزش میدم. به دو جور شما میتونید رزاتون رو هم توی خاک هم توی پرلیت اینا رو پرورش بدید، قلمه بزنید پرورش بدید. حالا هر دو رو من به شما توی این ویدیو آموزش میدم. اول این ضد عفونی باید بشه، بعد همونجوری که گفتم اونجا قبل فیلم شاخه‌های جوون رو انتخاب میکنیم. ببینید این من باید یه مقدار همچین سریعتر حرکت بکنم، فیلم طولانی نشه. بعضی وقتا من دیدم اعتراض میکنن دوستان. شما این تیغاش هم حتما بچینید، چون خود همینا انرژی گلتون رو میگیره. خب این یه دونه، این دوتا،
حتما اینا، البته اگر نزنید فقط یه مقداری در زمان ریشه دهیش طولانی میشه، چون اینا انرژی میگیرن به خاطر همون. حالا من این 2-3 تا شاخه رو سریع تون انجام بدم، به شما نشون بدم که فیلممو بتونم به پایان برسونم. حالا اینجا این جوونه هم که زده من اونو نگر داشتم، این پایین جوونه زده اینو ور میدارم. تیغارم خب فکر کنم همین 4 تا شاخه فعلا بسه. من نمیشه که نمیتونم وقت فیلمو بگیرم، مجبورم که دیگه با همین 3-4 تا شاخه اکتفا کنم و آموزشمو ادامه بدم. خب عزیزان ببینید، من اینا رو به صورت 45 درجه کات کردم، ولیکن با یه دونه کاتر خیلی تیز اینو باید اینجوری بردارید. خب اینو میذاریم کنار. شاخه بعدی باز دوباره، چون قیچی باز هر چقدر تیز باشه اونجوری که میخواید نمیشه، اما کاتر راحت میبینید خیلی خوشگل کات میکنه. اینجا هم دوباره دیدید، اینم از این آخرین. حالا اگر یه دوربین بیاد نزدیکتر ببینید، اگر یه 2 تا خراش اینجوری خیلی کوچیک همین بغلاش بندازید، یه ذره همچین از پوستش بردارید، اشکال نداره. این کمک میکنه که از همون جاها ریشه بزنه. ببینید یه مقدار از این ور، یه مقدار از این ور، اینا رو برمیداریم. خب حالا اینجا ببینید من پرلیت دارم، توی ظرفی که اینجوری شفاف باشه بتونید داخلش رو ببینید خیلی بهتره. خب ببینید، حالا یه مسئله خیلی مهم، اینجا به انگلیسی میگن روتینگ هورمون، یعنی هورمون ریشه‌زا. از این استفاده میکنید، از این هورمون ریشه‌زا استفاده میکنید برای هر نوع قلمه زنی که دارید. هر درختی رو دوست دارید قلمه بزنید، اگر از این استفاده کنید و به این روشی که من الان نشون دادم استفاده کنید، 100% قلمه هاتون میگیره. ببینید اینو آغشته میکنیم. البته میتونید
اگر یه موقع گیرتون نیامد از عسل هم استفاده کنید. اینو آغشته میکنیم توی این هورمون و به همین شکل فرو میبریم تا انتها توی اون پرلیتمون. مجددا ببینید به این شکل. و وقتی دارید از این هورمون استفاده میکنید نیازی نیست دیگه تا 2-3 روز اصلا آب ندید، نگران نباشید، هیچ اتفاقی نمیفته. بعد از 2-3 روز شما شروع میکنید این پرلیتتون رو نمناک میکنید. و نحوه بعدی ببینید اینجا من خاک رو با ماسه رو مخلوط کردم، یعنی حدوداً 40% ماسه است و یه مقدار خاک باغچه و کود و ایناست. ماسه رو به خاطر اینکه خاک نرم میشه بعضیا با ماسه خالص هم استفاده میکنن. من خودم هم این کار رو انجام دادم. اما یه موقع اگه یادتون بره احتمال اینکه این گل شما آب ندید، ماسه خالص بخواید استفاده کنید خوش میشه. اما اینجوری با خاک و ماسه هر دو مخلوط بشه بهتره. این حفره ایجاد میکنیم، این شاخه رو میبریم داخل، میره تا پایین، یعنی تقریبا 3 بندش توی خاک باشه. اینی که شما دارید قلمه میزنید، قلمه هاتون 3 تا بندش توی خاک باشه. ببینید ما اینجا 1 بند، 2 بند، 3 بنده. این 3 بند میره توی خاک، 3 بندم بالا بمونه. خب اینم مجددا من آغشته به هورمون میکنم. اینجا حفره به وجود میارم و قلممو میکارم اون داخل. حالا داخل خونه سعی کنید از پرلیت استفاده کنید. بعد پشت پنجره‌ای که نور مستقیم آفتاب نباشه، زمانی که شروع کرد ریشه داد به شما، قشنگ شما از توی این ظرف شفافتون میتونید ریشه ها رو ببینید. بعد چون داخل خونه است، ولی وقتی داخل خاک میذارید حشره جمع میشه. خاک بر اصلا حشره جمع میکنه دیگه، هیچ کارش هم نمیشه کرد. برای خاطر اینو شما میتونید بیرون بذارید، بیرون از خونه، تو کنار باغچه جای جلو آفتاب، و روشو یه پلاستیک بکشید بذارید و هر چند روز یه بارم نگاه کنید که حتما خاکتون هم قبل از اینکه شما بخواید قلم‌ها رو بکارید توش، خاکتون رو از یه روز قبل خیس کرده باشید. خاکتون قشنگ نمناک باشه که بلا فاصله که شما قلمه رو کاشتی دیگه نیازی نداشته باشه آب بدید. الان این خاک من پلاستیک بکشم روش، برای 4-5 روز هیچ نوع آبی نیاز نداره، چون هورمون اون پایین داره، از اون هورمون انرژی میگیره و محکم وای میسته که شروع میکنه برای ریشه دادن. خب عزیزان، امیدوارم که از ویدیوی من استفاده کرده باشید، لذت برده باشید. خدا نگهدار شما، موفق باشید تا ویدیوی بعدی.